خواننده هایی بودیم که دعوت می شدیم به دربار و برای مهمانانشون ترانه می خوندیم. نوبت من که می شد اعلیحضرت به من می گفت اون کوه برای من بخوان. من حالا میخوام به یادش کوه براتون بخوام. تو کوه منم که سر تا پا برونه کشیده سر بخشی غریب و بیرونه که تنها پیگان برای خستگی تو میدونی چی میگم تو گوش میدی به حرفا به چشم